خوبی؟ سلامت بی؟ آره ما برم با اسمای صحبت کنم. ما اسمایی که خورده این نسبت به مکان چوشن داخل پنهان بی خیلی من نظر داشتی مشکوش بی خبر داشت خواهم با صحبت کنم بینم باش هم دست نبیا خبر نای شاید اصلا دیده بوید ماشین پلاچی آقمی شاید دیده بوید همه چی میکار دست داشت اون موقع که دیر شد چیزی مشخصاتی نتیسی بشد مرده نکلن چرا پوستش بسته بی؟ و ماشین داشتیم ماشین داشته ها. پلای نداشت نه اونو سلام سلام خوبی؟ خوبی سلامتی؟ بشی راحت بگو بشی بیا اسماعیل چند تا بلش نوردی با خود؟ اسماعیل شوخی با بازی مدیر اما اینقدر زدیم که حوصله اصلا ندارم من چند تا سوال بپرسم من پرس با بازی اصلا مدیر حوصله اصلا بپرس سوال گم اون قبلا چه زینب پدمت زیبی زینب؟ ها کی پدرت آخرش کار زینب اسم زینونه همه گفتم به کنه دیام فکر کنم پدرت بود خب من سهم یه گفتم گفتم تو سه گفتی پدمت سو دونیسی با ماشی داشتم از سر پل رادیو بیام ها نگاه کردم اصلا یه نقاب بسته بود یه شخصی نقاب بسته یه نفر تقریبا بیهوش بود داره میکشینش میبرش من شک کردم هم قیافش ندیدم بعدی که خودت گفتی نمیام پدر مادی دزدیدن از زینب شنیدم و تو ویدیو معلوم بود ها گفتم شاید اصلا شک کردم شاید اصلا او پدر نشاد بوده باشه خود تا اصلا پدم نبی یه بنده خواهد بی نه بابره می پیجی موضوع میدم من رفتم پیگیر موضوع بیمم رفتم تا چیزی نبودش دیگه بعد رفتم سرعت کشیدم گفتم تا دزدا برن دوباره بیام ببینم چیه دیدم دزدا رفتن ما بعد 3 ساعت 4 ساعت رفتم دیدم اصلا نیستش زادیه اینا همون زابی اسماعیل ما وقتش چیدیم اما دزم که میشه چه اما بدزیم بهش خاطر نگفتم یه شخصی رو دزیم خشاد نقش داشته بودی دست داشته بودی خیلی زوزش قصه در بری اول میگفتی که اعلان شده بود آره اما فکرم مسلم هم نکردم دیگه الان هم فکرم دقیقا هم نکردم که باید گفتم چه برسه فکر الان من زینب دست نداشت خیلی الان ودین چی گردی بوش زندان بره زینب داخل زندان بی خب میخوام یه زور یه چینه پیدا بکنم خواهم چی هم دستش بود همدست بدازمی در جردن ها چه زینب به هم خورده زیاد سخجیش الان تو انداختی زندان یا پدرت انداختی زندان والا پدرم انداختش ولی من اصلا همه آتش نشیده باشه بگیم من اندازمی چون اشتباه بزرگی چی خواهی باده کار نکنی سب دستید بگم خب زینب بگه همدست چی بی بره به بلاقات بجه با صحبت بکو نیگو اوسو بره هم دست این کو کار که اعتراف میکنی یعنی نه تو خودت میدونی اما هم دستش بودم در جا اعتراف میکردی مرا بنداز زندان نه شاید این کار نکنی که
چه خوبی که در حقیقش نیفروشنش. من مثلا هیچ خوبی ندارم، مثلا آدم رو بایی نیکنم. ما آدم رو بایی تو حوزه کاریم نی. کلاهبرداری و ایچم تو حوزه کاریم هست ولی آدم رو بایی نه. مثلا بگو بیا بریم زمین ها رو از پدرم و مخفیانه بگیریم باد میام، ولی آدم رو بایی نمیکنم. دلا خود دونی و اگه شاید ماشی داشته بوی مثلا زینب واره بود درخواست که ما چرده بوی ای چیزی دونی خواهش کن سیما نه. بگو. به همون زار محمول قسم که باوی کوی نونو اسماعیلو کن اصلا نه اصلا خوب یه ملاقاتی بچه باش بره بگه آقا شکایتش من نچه بره بگه من چی باشین که من بهت میگم یا باید بره این جور کارا یا باید بره پول به کسی بدی مثلا خودش داوطلبانه بیا زور ما قبول کنه یا با زینب هم دست خودش لو حتی می کار این در راخمه دارم به رانمایی میکنم میگم یا باید بره پول به کسی بدی بگو با آقا گردن بگی این کار زینبو که زینب آزاده بود یا با هم دست زینب پیدا بشه خود گردن بگیره زینب بگو من بکنم الان پی بی مستو جاده اینجوری نه مثل به چه دارم من آدم رو باید نیکنم با پول زیاد داشته و بیایی که مزرد باشه آقا گردن بگیره این سنه که وضعت نمیبینم جایی که هرچه دید دستی باید بیا پیلی هم بریم دست حالا از آخه خون نیست تی پیشنهاد نگاه تا زوی پی پی می خدا گل بزنی نه من گول نیخوام حاضر کنه داره ولی هم میگه اونا خودم رفتی پیش نرگس با همه زیاد خوب نیست حاضر دیدم نه اینجا نیست اومدم نشستم اسماعیلو موقتش خیلی به تشای کردم و زور از روی خیلی چه این خطا من جنو خفن میکنم یعنی چه بابا ما بخواستم به اوتا بدزم خطا میدزیم بسام گنی بود کان دنی تختنا خیلی تیز کاری که شاید چی باید با حمایتت کنی هم آخرش به حمایت زینه به حمایت چی رو نازه نمونه حمایت چی نه تنهایی تو یک کاری کنه تو خطا ما برا هم دستی شابت این کاری نه ما باید از این دور این خطا رو تاریخ 57,400 خطشیم خیلی تاریخ هم دیگه کار خلاف نکردم پنج هم 58,404 الان سال چندی؟ الان خب سال پنج این یک سال ما دیگه آدم رو اصلا قبلا انجام ندادم یک سال ما آدم رو بایی انجام ندادم یا اصلا دیگه کار بدی نکردم آخرین کار برام یه بیچه زهرا خانم فریب داده بودم خونه رو ازش گرفتم تا آخرش رفته شکایت کرده خونه رو مزم گیره هم خلاص شفات بره هم میره و دینیتی بگردی مثلا بخیر بینی شرامو خلاص شفات بره کارگویی کنه کارگاهی من این رایدی که رفتی این جادش هم آسفالت کردم اما خاکیش میگم من با این خاکیش دیرم آسفالتش کردم الان طیب آسفالت شیره کارگاهی کنی خب را پرس کنم خب پرس کردن با کارگاهی فرقی کنه الان تو کارگاهی نیکنه پرسی کنی دیگه آقا اسماعیل شخص بیخیال ولی خانه من کار دستش بر نیایی شاید پاپوش درست چرا هستی زینب هم میخوام پیجی بو میخوام زیان این کنو خواهم بسایه خب الان سکان دونی این سیسه هم زینب هم مهم نیکنم ترافیک زینب نیکنم چون اول کار خوبی نچی دو ماشا یه آزار و بیای رو دردسش بیشتر اوشن بله واسه بری میخوام داخل زندان بوی فعلا تا خود آب آسیاب بیفتی پدر تا خیلی دوست داری تا یک موضوعی هست یه پیشنهادی خوام بهت بدم میای یکی دوستش داری تا بهت نگم نه بگو پدر من دوست دارم ها بگو نه خیلی دوستش داری زینب با بین زینب یا پدرش انتخاب کنی شاید بتونه رای بذارم جلو خب یه آرمی ببینی وسط ادتات اون انتخاب کنه خب من انتخاب کردم بیا با خب باشه تو انتخاب یه شاید اون شربت هست من قبلا استفاده باش کردم شربتی یه شربت ها هستن مثلا یه اعتیاد آور نیست که بگی ضرر داشته باشه مثلا آدم یه مدتی بیحالی کنه بیماری کنه مثلا ذهنش از میبره یه سود دیگه مثلا یه مدت میگم پدر تا ازم شربت بگی بهش بده تا موضوع ذهنت تا یه مدت بیحال باشه یادش بره تا مخش تعطیله با ها نه تعطیل نمیشه بچه این شربت رو ترک کرده دوباره خوب میشه نه مثل مدار سال که تعطیلی بود از بازی ها همینه گم مثلا یه موقته دائمی نیست موقت تا بخیر فچی کنی میتونی کار با اپدیت کنی
اسمای واقعا ما خیلی ناراحت عصبانی تنزیشه و شوخی ها جدی نه بخدا دارم پیشنهاد میدم ما پیشنهادان در همین حد پیشنهادان بده کردن پیشنهادان مثلا مثبت قبلا من این شربت رو زهرا خانم امتحان کردم استوبی بیت یه مدت بیحال بود سند از زمین همش ازت بنامو امضا و اثر انگشت هم مثل ازش گرفتم بگم تو هم میتونی این کارو بکنی یه مدت sen آرام فکر نیچه تصورش هم سخته چه بخیر بگوی فیزینا ابرار واسه روشن بود خب من از هم اول چه زینب دیوم باش درگیری بون دعوای چنم خب به خاطر همین بود یه آدم خوبی خودشو نشون میده ولی ذاتش مثلا خرابه میره آدم دزدی میکنه مثلا شانست به خودت نه دزدید بنداز یه جای بکشه کلیت در بیار بفروشه نه به زینه دیگر نیست بگم این وکیلی خونده یعنی بلد تو قانون دور بزنه ولی اینجوری نبود این سری قانون زینب دور زد حالا تابین ها اینجور شد مثلا خواست قانون دور بزنه و چون وکیل بوده قبلا وکیلی هم خونده هیچ عبادی زورش به قانون نرسه اشتباه کرد ولی تو پیدا شد روشن؟ ها هم به زینب دنبال راه تعقیب شد راه داخل بود داشت خود گفتی همون داخلی از 30 سالی اصلا جای خیلی جاش نازل این حرفا چه زدی از من میشنوی زینب دی آزاد نکن دی ما آزادش کنیم ما امنیت نداریم اینجا ما را میبریم این دار 30 سال نه زینب فقط واچه چه مثلا ازش بدیده ای کاری کنی هیچ من خیلی بدی بهش کردم به خاطر حاضر کارت نهال دیگه با از این شهر برم شما میخندی از ترس با از این شهر برم زینب کاری چی بخواه بکنی کنی حالات خوب بود سبت آخر شب پشیموش خشیش الان پدرت از نظر بدنی و عقلی سالم میشی بشنم؟ نه سالم الان دی سر حال شده ها؟ گذشته تمیز یارشیای دونه آینده چه خبری بهش میدادن اسمع تو سوتش مکو اسمع ما خوب اصلا نرو دیگه اوشن فراموش میشه بکشی ما اصلا اون سنه چه پده مدیرم خیلی ناراحته بیرم الانم نخ جای نیستی بخوای کاری بکنی فشارش بیاره وقتی حامله چه هسته بهتر مراقبتی که نوشت داخل زندان دور داره همه چیز داره الان تا این چند خود هوا والا چنشی تعریف کنی تا من برم گردم تو رو بفتم زندان تا حامله یا نیست اینقدر هوا آرامه دارم به زندان تا حامله کنه اوسه بره جردن بچی کوخ نیو بدبخت الان من نصیحت همو کردم به همه خواستم منه یه شاید چی دونسته بایستیم نگوی نه تی دونستیم بگو چون مگوی منفعتی سی نه شاید بگوی جا دردت بخواه والا حقیقتا ما از این کارا داغ گذاشتم رو دستم میبینی؟ این داغ گذاشتم رو دستم که دیگه از این کارا نکنم توبه لیلا نصوح کردم حالا تا برنامه دست جیرو یا فنرسی هم و در جهان بینی بازار صحبت کنی زینب بازار اصلا صحبت نیچی؟ نه بازار قرار خواه طلاق بسونه والا؟ شما تونه دوباره انزور روز تپسون نه از بس جذاب خوبم بازار تعمل خوبی نارم خوبی اسمایی؟ تو دین تو زمان خوبی؟ زمانش در زرا خانم یا پدر من نبود خوب یعنی یه پله بهتر یعنی خوبی خوبتر اونو؟ خلاص شد ما دونه همه چقدر خوبی چی ما تا ببرم با پدرت بازارهای تیمی تشکیل بدیم یه کانال جدید بزنیم کلی ای آدمای خوب از راه بدر کنیم از اتباق بازی دخرم کانال اسمیز را گم کنیم نه از شوخی گروه AHZ اول اسم نبریسی ایگون دویلش که به شوخی ریش کو حالا ما با برم دنبال این پرنده نیو آمریکا بشیدیم ولی تنها کمچی که بکنم هم ماشین خواستی بدم مثلا بری دنبال پرونده و والیبال این کمچ بتونم در حقیقت بکنم یا اگه کمچ پولی هم خواستی مثلا پولی بگو تا کمچ هم پولی بدم حالا بابات ماشین معلومه بابات پیله چی خواهد سی بلا خود
خب نه دارم در حدی دارم مثلا نه که پولدار نیستم که بتونم گویا 1 میلیون بیا کمکت تا 1 میلیون بتونم کمکت کم مثلا نه در حد توانم همین کافیه آه. دستم در نکنی باشم والا بخدا مخموسو چشی نونی چه بکنی نونی حقی چی نبجرم باچه هم باچه ثابتی کنی باچه اگه ما نیستیم خب تا زینب خودش نخواد هم دستاشو لو بده دی کاری از دستت برنه ها باز یا بگو دی باید یه جوری بگه هم دستاشو لو بده حالا یا آدم خریدی احتمال زیاد که لوشون نمیده شاید آشناهاش باشه یا به خاطر یا آدم خریده یا آشنایشن به خاطر منفعتی به خاطر چیزی نه یک کار بکنسیشو یا اصلا به خاطر زیده خودش این کار چه داره شاید داخل ویدیوها معلوم نیست ویدیوهاش نگاه نکردی بینی کی هم والا. دستش یا سرخیانه چه برای تا اصلا ویدیو کلام خصوصی هم بیشترشون نمعلومه شاید رو سرور ایران خصوصیشون کرده باشه نه داخل کشور یا داخل پلتفرم داخل مثلا این شهر نتونن ببینن یه زوی کار چه دی آره میدونم قائلی هم باشو بی ما خواهن شکایت قائل نکنه این اپراتور خبرش را داشته باشه اگه ما فقط ویدیو جو تا خب ویدیو کجا داخل گوشی باز ذخیره باشن اگه پوشو بسته اصلا مشخص نی لاغا ویدیو نشون بداد آرمی چیزی سر دستشون نبود خالکوبی اگه نه بی اصلا سر داشتن که من زیرن نه سر داشته سر داشتن از آرام بیاد من چی خار کن و تش نبوش تاری اسمع کاری نوری خشومه شاقی تبنشین تا قضا یه چی بیارم برات دست نکش اسماعیل این باید فکر نکنه تعرض بینیم ایرون تا واسطه بوی هونه ما داخل باشه حواسم هست نمیذارم کسی بیا خراب جون کنه باشه تو باید کاری نوری ممنون بخش خراب باشه ها دی موقع روزال مزامه که ما بو خود داشت آقای دایی نگاه که نیست زامو خوبه نه خوبه چی نگاه زامو بوی کار شده بوی هذا زي الروج هاي القافة زي الروج شي اسمه الروج جاي امني طبعا امرا باشن صبحكم بنيم خطيس عالمي برزاد آقای منزل باشن صحبت کنم ساعتی دید نه فید نکنم درستان باید صحبت کنم عصبانی او یه بله هستم بود زینب به خاطر نو ابراهیم اصلا پیام بود اصلا انتظار دام اصلا پیام به خاطر مرزاتک بود پیده چی مثلا من راحتی پیده چی چی کاری چی کنم نشامه؟
اون بخون او آیا؟ خواهم شای نومه؟ نه نه نزدی؟ نه نزدیم چند دقیقه بیام خاطر کنی خاطر از این نبکن آخرش والا زله میکنم دا باش صحبت کنم و این وقت باش گفتم زینب یه نداره گذشتش کن یا پررم ایزنم مدن نیترم باش صحبت کنم خود نیتی باش صحبت خواستم باش صحبت کنم بازم ترسش دارم والا علمه بگو ها نه خود شغال یعنی ماشینه جرداره یا هنه جرداره چو جرداره زینب زنگ نزد فقط دیروز زنگ زدی روشن نتیدی روشن نتیدی گرون نه ما دا یک کاری بکرسیم با روشن بگه رضایت هم بره اعلامی اشتباه چردم گم روشن بگه غیر از تو افرادی چه باید بید لو شبید آمت نگذار آزاد هنگه تو باش صحبت که گم والا مخم خوش صدق رسیم ایسر که حرف زینب ایده مدن آمت تو باش صحبت که هم بیرون سوسیش ناراحت بگم ای جیبه سن میخوام ناراحت بگم جیبه سوسیش زنانی تا بگم آدم بیدم آدم چی کاره چی یا مال اصلا مال ایشن نگیه بودی؟ اجا مثلا بخوام یعنی هم مثلا بخوام این کنه ایتره بگو چکشم زاب بری از اینه بقیه پین داشته بخواستی آدم بخوری اون اصلا بخوام سی کاره چی بچه مرد از اینه بیکار چی؟ مش عمرش شمایش کنی بزرگ حسن حسن خونده من اصلا دیروز باید صحبت شدم مش آدم فهنه یا موسان صندق مثلا گفتی اگه اصلا نه اوشنه دزیو آخرش که خوش روزی بچه باید تایت هرجی مثلا گفتم داید زوم دزیه میشه تو سوزه نگی نه الان میخواه زنده پلیس تا دست روز در همون سم وحشت شده اون سرشت چون چه کار خوشه آقایی بی بابا خالد آقا نبغ ممنون نه با باش صحبت کنی زینه حامله ای من یکی ناراحت هست میترسم مشترات چه هوشن پیرا و بی بگفتم مثلا از زینه دفاع بچیر بینی اگر زینه مرد داخل زندان میگه بله و حتما هوشن مثل شیده حتی خوش چیز میزنی من حتی خوش چیزش میزنی هم به خاطر خوش بی هم به خاطر عصبانیت و چی پدرم سر پدرم بود نه بابا مشاهده بابا خبرش چی هم دستش باید بگه و خبرش ذاته بینه خوش به طرف خوش دفاع کنم چون بالا هرچی ما بودیم روشن بودیم اما بده داخل شارد زیر به خانوه اکاچه باز این بازدار کنید حالا من از سرخی میکنم دوباره با روشن صحبت کنم منم ایگی تو فای انجام نه دوباره انجام کته چیزی نیست وقتی چون مستشون میگیرم بعد رو میلون زایبری تو چاش داری بهتر نظر زاد بکنی بعد بیا برای او که من زادش بیرون میگم حالا بعد خوش بدش برام بیار بدش برام بیار زاد هرچی حتی خم خطر کنیم
بازم چند من دایزون بیایی یالا سلام علیکم سلامت باشی. وای داری خانم چه چیزی؟ خانم خدا او برم خدا او برم شلوغی روشن مناسب؟ خیلی خیلی شلوغه یه جوونی تصادف شه تو جوون 25 ساله جوون اول زندگی تصادف شه بدبخت کشته بود سگاه چه جوونی بی یه جوون باحال جوون چه خدا چقدر ناراحت و بیانسیش خیلی ناراحت و بیانسیش اون پر مالش چقدر ناراحت و بیان چقدر اینجوری برسن ما یکم دلداری شده این بودی پچمون دستمون بیچاره پدروش پدرش رفیقم دی های سبی پدر مادرش بیفرد یعنی عکسش مثال کو مثال اومد ما سرویس داشتی با کامل که کار مرده چی اسمش بود؟ نه تا قیامت اسم من نپیچه زنده است عمرش تا همین فرد گی مشاد کنه مشاد کرو داخل سرویس داشتی داشتیه چیزی زینب بین نده؟ پاسگاه بین نده؟ دایا اصلا پر زهر زیره بیدی ما دو روز تعطیلات بی به خاطر اربعین حسینی به خاطر اینو دو روز تعطیلات بی امروز هم پنجشنبه صبح جمعه روز شنبه باید برم ما به چی جرفتم باید روزاتش بدم اصلا ازشیدی؟ نه خب ما 100 سال روزات زینب میام زینب کار خوبی همه چی از زینب بگه چی بام بیده اگر زینب اعتراف بکنه بگو او افرادی که هم دستش بیان لوشو بده بگو چی بیان شاید ما بتون دلم و رم بیای به خاطر بچهش اونم به خاطر بچهش نه به خاطر خوش به خاطر بچهش دلم و رم بیای آزادش بکنم ولی چه در اینی چه عوضی چه اونو نه لو بده بگو آقا چی بیان چون من این کاراتی چیه دن که ما بجارم شو منم اصلا دلی شو چی بی باید به دست تو زینب دست تو دا بگه بیان که ما چون آخه یه حق میبی چیزی بخواد انجام بدانه نه. حالا می داخل رو سیاست این مردم حالا می آقا مرشاد شینی چی به زینب من ای باید دست داخل رودخونه ای خب چه حقی زینب با این کارو بکنه داری خانم توی دوی طرف دوباره تکنی زینب یه کاری بیچه سرم برده خب ما نیتم کمک بی نیتم گفتم بیام داخل زندگی کمک تو بکنم کمک ایالت بکنم کمک زینب بکنم ما نیتم بد نبی تو گفتی آقا ساختمون گفتم مشکل نداره ما ساختمون یادم نام زری خانه یا نام ادی چیه عباس درسته خب من غریبی تو ساختمون فروختم دام ماشین چی ساختمون فروختم دام بده کوریم چه زینب می کارم چی
متا تاوان ای کارچه پس نده ولش نکنم. حالا تا رنگ لباسم عوض کنم داخل لباس را پختم. فهمیسی؟ تا زینب تاوان چه پس نده تا زندانیش نکشه تا اعتراف نکنه چی هم دستان بی زره خانم آزاد نگیرم. اگر هم زیاد ناراحتی هم الان به تیگم همین تیگم از زیاد ناراحتی سی دوره با این ساختم برای سر ساختمون الان به نام منه. ما باید تعیین تکلیف کنم چی واسه چی برای فقط یه بار در طرفداری زینب شیر دیدی یه بار در طرفداری زینب شیر دیدی مدونم تو تو تایسا قوابی سندی نامو سند و نام تو سند بتوان نام برو بزنیش به نامو بیاری دای داره بسته بخونه با لباس خود بسته برم بیا همونطوری چی بردیش زیش نامو زری خانم. تو هم باید باید زری زیش خانم. نامو من میخوام ساختمون چش کنم میخوام بفروشمش هیچی من زینب. میخوام بخرمش خب خب. زینب ترسش تیمینه حتی دیش به نامو ما ساختمون در امانی ما ساختمون تا زمانی که تو زن منی ساختمون به نام منه بگو خب تا زمانی که تو زن منی زمانی هم که طلاق ادام خواستم برم از سهرا ساختمون زن نام تو ایران خوبه ملت لاغوی ساختمان میادایی خب من میخوام بام بسازم تو به خاطر ساختمونی که تو داری بام میسازی به خاطر ساختمون نبیده به خاطر ایستنن نبیده الان تی دیش تیمو چنه واسم چون که زنه بسم داخل زنده اوشن دعوا کنم اوشن ساختمون فروشنه اوشن یه روه من همه الان اعتماد داره بزنم اعتماد داره دون پسرت برای تو بزنی پسر ما بله ساختمون من دوست دارم دای یه سر بسته بخونه ساختمون من آقا ساختمون دوست دارم شاید اصلا بخوایم عمل بین نبیم مرشاد بیا داخل ساختمون زندگی داخل کنه ساختمان و تو- رو و تو هم ربطی نداره. ساختمون من به نام من دوست ساختمان دارم ایده چیه چه تو بیای برای زری خانم. زینب هم و همیشه بگو زینب بیکو بیا با خواهرزاده ازاز که بیا ساختمان بداری زینب زری خانم 4 نفر داخل ماشین نشسته درسته؟ یه نفر پشت فرمونه اون یه نفر که پشت فرمونه فرمون دستشه ایتره بره داخل دره ایتره صاف بره الان فرمون دست منه محترم بگم زری خانم داخل ساختمون زندگی بکن یا نکن محترم بگم مرشاد بیو امور بین باش ازدواج کن داخل ساختمون زندگی بکن یا نکن الان فرمون دست منه فهمیسی؟ اینه بکن من گوشت فعلا دنده دست دنده دست کنه گفتی هر فتنی حالا بخواه لباسم عوض کن من خواستم خواهم با پول تا کنه خواهم هم پول تا کنه لای بینیش پایین باش. تاسه چه ساختمان رو تیسرم باش. میبسم پسرم من هم سرچه بخواه خشب پوتا کنم با خو خواهی مولی کنی داست خشب پوتا چی؟ سکو کور خوند این ساختمان آخرش ماشه سونو یکرم شده مالخمه ساختمان مالخمه یکرم شده حالا ببین نبود توی چوی بخواهیم بی زحمتی اون بینی صبر کن. خانم تازه انگو خردی والا میچمان اون درد بکنه اصلا میتونم رفتم بایا مسته امیدانه دیگه سیاه اوشن جوان ها اومد رو داخل لباسش هست خیلی مرساده هم باید صحبت کنم اصلا استرس دارم عجیب بخوام اساسا برم فهمش نکن یعنی اگه خیلی استرس دارم والا می الانم باید می دعوا چند یه جب فکرم داری زینب بکنی باید توی برو درداری زینب مرشاد اومه بود بابا یه جوونی تصادف چه کشته و بود یه جوون سختی تصادف که کشته و بود وقتی میخوای سپوریش وای ما منتظر دی نه خدمت شده خیلی بود خیلی کنی آخری بازه یه روز ما خواستیم آسایش داشتیم یه روز ایلینمو زینب داخل زندانه تا 6 ماه داخل زندان واسه بعد از 6 ماه وقتی ما بچه جیرو افتم اگه خواست آزاده بودی باید تعهد بده بگو خود که یه دفعه هیچ زمان تا زمانی که ما زنده هم مزاهم نبو بوی مزاهم مو زاری خانم بگو خب اگه هم میخواد الان آزادش کنم باید اعتراف کنه اعتراف بکنه بگو آقا چی بیان چون من این برای نسبت بردن تا ما به خاطر چی به خاطر بچهش به خاطر او بچه داخل چشم چه یه چی دو مایده یه مایده به دنیای
به خاطر او بچهش ما رضایتش بدم یه رضایت موقتی بیا به سرا تا تکلیفمون روشن بود برم شکایت کنم برم اصلا این کار آدم ربایی مال چه تدبی حسابی که من داشت بگفت تا بدمش فهمیدی؟ تو طرفداری منی یا طرفداری زینبی؟ درسته زینب زنته او بچه داخل ششمش مالتنه درسته؟ ولی امروز احترام پدرت واجبه وقتی چشم سی توتن بزرگ چه دام بگو خب امروز زینب نباید برام اصلا برده ما بچه بیام بچه سوا بیام بچه 5 ساله بیام 10 ساله بیام یه آدم جفوی بیام و قول بیلندیار یه پیرمردی بیام ده اما خاصی ریاد بزنی این رضاعت تجبیریه گذشت کنی کارم ولی نمرو تی خاطر ما بخاطر نوت من نوی که به زینبه نیخوامش یا فهمیدی؟ تی برو تی بیشتر زینب چطور این فهمه که نوی که داخل بچه داخل ششمش نوی منه ولی نیفهمه که من هم پدرشو باشم نیفهمه که من هم ناپدریشم شوهر مادرشم اگر شما دوتا بفهم بون اگر شما تا بفهمی یا هنه میدون مثل هرده اگر شما بفهم بون چطور مثلا الان داخل زندان گرفتاره ای خانمون ای خینم ولی وقتی آزاده بود نه اصلا مو بدی که تو زینب چون چه بی من پسرم نبی من هم خونم نبی هر قضیه بلد گفتم بیراحت گفتم آقا ما یه درگیری داخل ساختمون درگیری همون چیگه ساده ای داخل ساختمون رو بی داری زینب خرچی میخوام بروم من هم به شوخی گفتم برا سرا حالا برفت تا یه گوشه واسه بعد بیوم رفت داخل تاق زندگی میشه دیدم کارش داشتم ولی الان ده نه باید داخل زندان بپوسه چون که آدم ربایی جرم سنگینه آدم ربایی جرم سنگینه زینب تو ایمان زینب میگای زینب آدم ربایی چره باید تاوانشو پس بده حق نداری اسم زینب داخل ساختمون بیاری بخوای با من زندگی کنی حق نداری اسم زینب بیاری من یعنی الان خودت اینا برو داخلمون خراب زندگی کن تا زینب آزاد بشه میخوام کاری کنم زینب آزاد کنم آشان بیت کنم اگر خیلی زینب آزاد کنی خیلی باید زندگی کنی حالا آزادش کن تصمیم برش میشه من نمیخوام آزادش کنم من نمیخوام و یه شرط آزادش کنم با عمل بینی با ازدواج کنی ما ازدواج کن تا اون آزاد کنی بله با عمل بینی ازدواج کنی تا من زینب آزاد کنم برای زندگیش تا هم حق نداری با زینب ازدواج صحبت کنی یا زندگی بکنی من روز اول خواهم طرفداریشو بکنم نره اصلا به داخل زندان چه اصلا کاری کنم که زینب این کار بینیم مثلا قصه در ببر ولی مثلا به خاطر چی تو بلا اصلا نبیداش امروز این کار چون برو مزد حالا خیلی مثلا این سنده بداری تو بنده نگوریدنی خدا نتیجه کنی خدا خوش دا حق نشسته اگر مو که بنده خدایم هم یه ذره پامو چزمونم خدا خوش ایزنم همسی خدا نه خیلی گول بزنی یا بنده شه زینب نارون بی زینب به خاطر به حامله ایش اثرات حامله خود افسرده جو کشی کار چی از یک واسه بلو خاصی میگم به خاطر حامله ای دیگه سر بگی آه ده خیلی زنه ناون بکنم نه بچه ای بچه بعد از زن بچه به تامی داخل جواره لالایی بخونم سیش لالایی خاطر بیایش آزاد زینب بچه زری بچه امولبنی بچه پده چی آخره تو چی خب ما آخرم حق نداری با زینب ازدواج کنی با زینب زندگی کنی نه آخری زیکو حق نداری با زینب زندگی کنی اگر خیلی ما زینب آزاد کنم باید با امولبنی ازدواج کنی چون که امولبنی زن قانونی ته زن رسمی ته ایتری باشه ازدواج کنی بگو خب اگر هم زیاد شوشت رو بودی خود داری خانم ایش ساختم بریم سر ما داخل اتاق زندگی که تا تنسی خود ریزی بله مخم دخلم از پل تاچه هم صاحب بیام ترسم هم صاحب بیام والا مقصه ای زره خانه ما که تیکسن زودی من دونم چه مقصد ما مشتم گو خدی غلط شد بودی نمیخردم باش ازدواج میشه نیا بگی ساختمون ما
گو خدی قدر چیدی ساختم ساختم ده چیخه مومم ساختم گفت ساختم چیدم ساختمون داخلش درست مومم آقا نیاتش مو داشتم مو پیت پسنداز داشتم پسنداز مومم خرجیده چیردم حتی الان کس خدشی کل خدشی دارم. نه مشان نسید او اتاق رو ساختم سید یه سید بیداشی دارم میساختم این ماسری زن چیدم این حیات کلم پیداستی زدم این سپاسیتی چوی حیاتم سنه این همه شما میلت و پر میلت که 14 سال بیوهی نتونستی کار انجام بدی من خرجیدم خب من خرجیدم من خرجی نم با خود دیو مو دیگه پشت نه خرجی تو دیگه خرجی اینی که من دست مو بله خانم من اعصاب ندارم همه سی اعصاب ندارم تا این دیوان نظام مستقل میشاد سما در میوری من نمیدونم سایه سما در میوری اطلاع دوشه بکنی؟ نه کام نه اطلاع دوشه بکنی؟ نه اینو ها؟ یه بار ده تردویشی اینم داد مصره به حسن جای لیوان به موبی هیچ چوی نمیسته بیام میشاد پسر منه داره و زینب حمایتی کن درست زمین زینب زنته بچه داخل چشمشه یعنی نباید احترام داشته بوی یعنی سلام ما گفتن اشتباه چی تو بزرگ خانم چه رسید پرو چی میشاد بشی نه تو بشی یه بار گم بشی حالا زینب زیتون یه هم بار بگینا گفتم داره بشی زینب گوخه قدر چی زینب گوخه من بشتام من بود داخل سیاد چا که دقیقا رضایتش نیام چه کن رضایتش نیام این کتابی بخری این کتابی بخری سیکو یه بار داره زینب صحبتی دوست دیگه ها این پوست جنا خبر فهمیدی یعنی چی آه شمالش میدش کن راستی که بیای بال نه تو اش کامت یعنی چه هی پسنی هی منه بزنی هی مشال بزنی یعنی چه حیف چه پسر می حیف چه پسر می بخو بشی سجاد بشی سجاد تعب چی بابا گفتم بشی سجاد سجاد دروری خود دورش هی بلایو هی دقیقه هی دست بدن که یا بای ما یا بای مشال زن اینه که داخل شد فقط زورت فهمیدی؟ به میرسی اینه که داخل شد زورت صحبت نکن زورت به یه زنی رسی صحبت نکن بشی سجاد راستی ما بی 100 بار دارم میگم 100 بار 1000 بار دارم میگم میخوام طرف توی زنه بکنی میخوام دو تا دقیقه طرف توی زنه بکنی با هم این ساختم برین سر فهمیدی زنده نازنین ما حامله بیروز و ویسه تبدیلشان چنین بس داخل زندان اصلا ادعات رو بالا اصلا اساسا زمین کار داخل اون ساختمون زندگی کنن خانه هر جاره بره داره باش تکو اگر داخل این ساختمون رفتی به سرا به پیغمبر از این ساختمون در حیات رفتی و سرا در نمون نتو تا 6 ماه ده هم روزات زینب نیام فهمیسی بره مثل صفحه چی گفتم نیخوام بره رفت دنبال زینب دی عاقبت زینبه بره دا بشی نیخوام بره اگر هم رفتی ده نه پدری نه پسری من نهارم بره فقط رفتی به سرا ده پسری به نام مرشاد من نهارم اگر هم رفتی تا 6 ماه ده من روزات زینب نیام یه چوی هم راحتی بخری ملا مرشاد ملا زینب همش باید مونه ما بس میدیم حالی ما به خاطر اهمیت زینب روزا تبدیل نچینی بیست داخل زندان الان کاری که روزا علیم ما ترسان از یه برم بیشتر لد بکنه هر چیزی بکنه بهتری چند روزی چند مدتی بدبختی و زر و بحث تحملی که این تازینه آزار بشه یه باید بقا کار خوبی هم نکی کار خوب بچه ده حالا قصه زینه بخیر قصه پدرمونه بخیر قصه زنده خیلی دست زنده ما خوب و زنده من ویسان درصد سخنه زنده اونه چیزی نه درد سری نه دگه و شنجی بی نه در خانه میدی و تا راحت سخنه زنده چیزی چی بدبختی بازی نباسی ما ترسم تایی بیچه در دویشه بکن آوید زوری سم نبوی داخل زندان بعد اوشن بلرسه
سیخشون میشه راحت میرم زندونه. حالا آقا روشن حالا ما دونی چی مثلا مقصر زینبه الان زینب انداخت زندانه حالا عصبانیت دینی بوسر ما مشکلی نه حالا ولی مرشاد که نداره کار مرشاد نداشته بود مرشاد چی نداری؟ عصبانی مرشاد مرشاد ما هم خون منه. مرشاد ما پدری چه دام سیش، مرشاد ما مادری چه دام سیش. مادرش اون زمان که مرشاد 7 سال 8 سال تازه خواست بره مدرسه که مادرش تصادف کشته بودی. ما مادری چه دام سیش، پدری چه دام سیش. الان باید بیام بری واسه به خاطر دوت یه زن یه دوری زن. مثلا ما هم در چشی کنم زری خانم ما در چشی کنم مرشاد درست ناراحته سی زینب ناراحته سی بچهش ناراحته ولی زینب کاری چه باید تاوان چه پس بده فهمیدی؟ تاوان چه باید پس بده این خیلی خشت بیای خیلی بهت بیای والله زینب داخل زندانی زینب داخل زندانه باید تا خود زندان خود دولت این تشریف کنسیش و تو مرشاد ربطی نداره چه ما دارم چی کنم کنم به خدا قسم ما به اندازه کافی درتاد مغز و مشغول حسه میتونم ده نیتونم با ایجو شرایط ایتون زندگی کنم به خدا میتونم اصلا بیمونه تلاق بود تا برم چای مرشاد دوریده مرشاد من حد به یک نزیام گفتم مرشاد تو پسر منی میخوام از طرف دوری زینب بکنی زینب درسته آقا زنته درسته ولی فعلا سعی کن تا یکم آدم بویه تاوان چه باید پس به آدم رباییه تو دونی آدم رباییه اگر من رضایت ندم تا 6 ماه بلا تشریفه ها دونو جو آدم ربایی از سنجینه به تا تاوان چه پس از من هیچ کارش نداشتم مخمم ناراحتم مخمم سی زینب ناراحت بیام تو خب واقعا ناراحت بیام سی به خاطر بچه‌اش ولی کاری که زینب چه باید تاوان چه پس بده آدم یه بار گذشته کنه 2 بار گذشته کنه 3 بار گذشته کنه یعنی چی؟ این نکرده این نردم